वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा या रब्बा करे किसी प्यार का यूं ना हो बंटवारा मौला मौला मेरे हमें तू ही सहारा. ببین از مامانم معذرت خواهی کن. منم بهت قول میدم که بذارم اینجا بمونی. معذرت اونم از شما. هیچ وقت. این دختر آدم شدنی نیست. من بهت گفتم طلاقش بده. پسر همین الان این دخترها رو طلاقش بده. مامان من همه برگه‌ها رو آماده کردم. تو برو خودم برات میفرستمشون. برو بیرون. برو گم شو از اینجا. از خونمون برو بیرون. برو بیرون. مامان جون پولدار شدیم. هی آزادی پیل و آزادی پول خونه ثروت همه چی داریم. ماشینو بیار. کدوم رحیم؟ کدوم ماشین؟ این ماشین، این خونه همشون مال منه. برو بیرون. برو بیرون. سر راهت ریکشا بگیر. با ریکشا برو. برو برو.
چیکار کردی؟ تمنا دیگه تو زندگیم نیست. برای همینم عکسش هم نباید باشه. اما علی این دیگه اما نداره. الان تو کنارمی و من میخوام تو همیشه باشی. تو منو از غرق شدن نجات بده. علی من همیشه کنارتم. همیشه. مامان جون چرا این همه چیز آوردین؟ این چه حرفیه که میزنی انی؟ دوستم و پسرش اولین باره که تو این خونه میان. باید ازشون پذیرایی آبرومندی کنیم یا نه؟ چه آبرومندی؟ شما با اینجور دروغا میخواین منو عروس اونا کنی؟ انی تو چرا اینقدر منفی فکر میکنی؟ وقتی خوب فکر کنی خوبم اتفاق میفته. دوستم به اومدن به اینجا راضی شده. این برای من کافیه. و از طرفی رابعه خیلی ازت خوشش میاد. انشالله تو با یه خانواده پولدار و خوب ازدواج میکنی. پس از عذاب وجدان منم یکم کم میشه. مامان لازم نیست نگران من باشین. چرا لازم نیست؟ من میخوام به علی نشون بدم که بدون اونم میتونم دخترم و عروس یه خانواده محترم کنم. مامان شما هنوزم گیر علی هستین؟ اون چی کار میکنه، چی فکر میکنه برام مهم نیست. اون یه بارم پشت سرش رو نگاه نکرد ما رو ببینه. اون همه حسابای بانکیتون هم بسته. چطور میتونه همچین کاری کنه؟ مگه ما خانواده‌اش نبودیم؟ هیچکی خانواده‌مون نیست. مامان شما واسش چه کارایی که نکردیم؟ تا دیروز من اشتباه میکردم ولی الان اون اشتباه میکنه. و اگه تا دیروز من اونو از خودم نمیدونستم الان اون ما رو از خودش نمیدونه. پس نباید مقصر بدونیمش. فکر کنم اونها اومدن. لطفاً خیلی خوب رفتار کن انی. باشه؟ میخواستم آقای رافع رو ببینم. بهش بگین تمنا خانم اومده. سلام رابعه جون، خوش اومدی. بفرما داخل. خیلی خوشحالم که دیدمت. بفرمایید. سلام علیکم. سلام علیکم. اینا چیه ناهید؟ شما اینجا؟ اون خونه و ماشین کجا و این محل کجا؟ حالا شما بفرمایید بشینید. چقدر گرمه. کولرم نداری؟ تازه اسباب کشی کردیم. تا 2-3 روز دیگه کولر هم نصب میشه. ولی الان اینجا نشستن خیلی سخته. نبیلم خیلی گرمش میشه. این تو هوایی گرم حالش بد میشه. شما چطوری اینجا زندگی میکنید؟ چقدر محل کثیفیه. من اگه دوستت نمیداشتم هیچ وقت اینجا نمی اومدم. میدونم رابعه، ولی ما از بچگی همدیگه رو میشناسیم. محله ما هم همین جوری بود دیگه. بی خیال. با حرفای گذشته خودتو میتونی دلداری بدی اما منو نه. حالا این حرفا رو ولش کن. شما از خودتون پذیرایی کنین دیگه. من شیرینی‌های مورد علاقت رو سفارش دادم. بگیر. حتما از یکی از مغازه‌های این محل گرفتی. ما این چیزا رو نمیخوریم. آخه نبیل اگه بخوره مسموم میشه.
شربت حتما میخورین دیگه. دخترم برو شربت ها رو بیار عزیزم. چشم مامان. من اگه میدونستم تو اینجا اسباب کشی کردی خودم نمی اومدم، تو رو میگفتم بیای. آها عزیز دلم رابعه، تو دوست خیلی عزیزم هستی. من میدونستم این مسائل کوچیک برات اهمیتی نداره. فرق که داره، ولی خب بهم بگو چرا منو اینجا دعوت کردی؟ رابعه، تو خودت در مورد وصلت انی و نبیل حرف زده بودی. منم فکر کردم که چرا این مسئله رو قطعی نکنی. آره حرفش رو زده بودم، ولی اون زمان تو همسط خودمون بودی. اما الان من نمیتونم پسرم رو با دخترتون نامزد کنم. اما رابعه، انی که خونه تو میاد. نبیل هم از انی خوشش میاد دیگه. خودت مگه نگفته بودی؟ تو که ما رو خوب میشناسی، پس این همسط بودن دیگه از کجا اومد؟ ببین ناهید، آدم باید با همسط خودش وصلت کنه. اگه منم قبول کنم، ولی بابای نبیل هیچ وقت قبول نمیکنه. فامیلمونم باید همسط خودمون باشه. ببین رابعه، دختر من خیلی خوبه. دختر باسواد و فهمیده ای هست. تو ببین اینا خیلی زود با هم دیگه به تفاهم میرسن. اون نبیل رو خیلی خوشحال نگه میداره و در ضمن هرچی نباشه این دوتا یه عمر با هم زندگی میکنن. تو چی میخوای ناهید؟ که زندگی پسرمو نابود کنم؟ پسر من همه عمرش خرج شما رو بده؟ وقتایی که دختر تو این محل به دیدنت میاد مردم ما رو مسخره نمیکنن؟ تمنا خیر باشه، چی شده؟ اتفاق بدی افتاده رافع. چرا؟ چی شده؟ چرا اینقدر ناراحتی؟ چرا چمدون بستی؟ جایی میخوای بری؟ من از خونه خودم انداختم بیرون. بیرون انداختن؟ کی؟ اون شوهر عوضی و فریبکارم. اون چطور میتونه این کارو بکنه؟ اون خونه که به اسم تو بود. رافع اون من فریب داده. با فریبکاری همه اموال خونم رو به اسم خودش کرده. ولی چطور این کارو کرده؟ نمیدونم. من فقط اینو میدونم که الان به کمکت نیاز دارم. حتما بگو چطور میتونم کمکت کنم؟ راستش رافع، من میخواستم واسه چند روز خونه تو بمونم. به محض اینکه یه جایی رو پیدا کنم از اینجا میرم. کتت من برات معذرت میخوام، مجبورم برای کار برم. تو حوصله‌ات سر نمیره؟ داییم همیشه میگفت که کار مهمتره. شما نگران نباش، من درکت میکنم. ممنونم استاد. چرا؟ از اینکه کمکم میکنی و درکم میکنی. من تو رو خیلی اذیت کردم نه؟ من هیچ وقت از حرفات اذیت نشدم. واقعا؟
پس این حرف رو تو چشمام نگاه کنه ببین. تو دیرت نشده؟ نمیخوای بری؟ میدونی چیه؟ من نظرمو عوض کردم. شما نمیبینین؟ از کی مامان شما داره مامان منو تحقیر میکنه؟ شما براتون فرقی نکرد. مراقب حرف زدنت باش. ساکت شو انی، چت شده؟ من ساکت نمیشم. ما که بهشون التماس نکردیم، برعکس اینا اومدن خونه ما. اگه اینا نمیخواستن با همون وصلت کنن، پس چرا اومدن اینجا که تحقیرمون کنن؟ این دخترت خیلی زبون درازه. آهان، یعنی شما ما دخترها رو مثل یه شی میتونین انتخاب کنین یا نکنین؟ و اگه از خودمون دفاع کنیم بی ادب و بی حیا میشیم. به به، چقدر معیاراتون عالیه. اگه شما هم بخواین من با این پسر ازدواج نمی کنم. انی، مامان شما اصلا میدونین این نبیل چند تا دوست دختر داره؟ از چقدر دختر رو سوء استفاده کرده؟ حالا اومده منو رد میکنه؟ این چرا ردم کنه؟ من اینو رد میکنم. ناهید دخترت خیلی بیادبه. یه روز بالاخره یه دسته گلی به آب میده و هیچکی هم باهاش ازدواج نمیکنه. تا آخر عمرش هم مجرد میمونه. بریم مامان، اینا خانواده نامحترمیه. انی چی کار کردی آخه؟ پس چی کار میکردم مامان؟ من خیلی خوب میدونم که نبیل چه جور پسریه، اما بازم با این وصلت موافقت کردم، فقط به خاطر اینکه شما خوشحال بشین. ولی یکی اینطوری تحقیرتون کنه نمیتونم تحمل کنم. چه احترامی انی. تو این دنیا فقط احترام به خاطر پوله. بگو رافه، تو به هم کمک میکنی؟ ببین تمنا، من واقعا میخوام کمکت کنم، اما چی کار کنم؟ میدونی که عریبا خیلی روم حساسه، خیلی دوستم داره. بالاخره اونم یه زنه. اگه بفهمه که تو اومدی اینجا واقعا نمیتونه تحمل کنه. اما رافه، تو که میدونی بین من و تو رابطه خاصی نیست. آره من میدونم، اما اون که نمیدونه. خودت فکر کن، تو هم علی رو به خاطر شک ولش کردی. عریبا رو بهتر از هر کسی درک میکنی. اوه، عریبا تماس گرفته.
الو جهانم مریبا، چطوری عزیز دلم؟ خوبی؟ آره دارم میام. تمنا اومده. تا نیم ساعت دیگه خودمو میرسونم. باشه یه رو دیگه. باشه عزیزم. باشه میبینمت. قربونت. فعلا خدا نگهدار. خداحافظ. داری میری تمنا؟ آره رافه. میدونی تو زندگیم اینقدر آدم رو دیدم که عوض شدن که باورم نمیشه. وقتی عزیزام منو تنها گذاشتن، از تو چه توقعی هست؟ معذرت میخوام تمنا. میتونم یه چیزی بهت بگم؟ بگو. چرا پیش علی نمیری؟ من چطور میتونم پیش اون برم رافه؟ الان اون آدم برای من یه غریبه است. علی همیشه عاشقت بوده. الانم دوستت داره. رافه من اون دوست داشتن و خودم نابودش کردم. ببین تمنا، عشق علی واقعیه. عشق واقعی هم هیچ وقت از بین نمیره. علی زمانی دوستت داشت که تو هیچی نبودی. حرف منو قبول کن، برو پیش علی. همچین عشقی رو از دست نده. ها؟ مرسی رافه. کجا میری؟ تمنا منظورت چیه؟ خب منظورم اینه که تو این هوای خوب، اونم کنار یه همچین همسر زیبایی، کسی دیوونه است مگه بره سر کار؟ علی چی داری میگی؟ مردم منتظرتن. یالا برو. واقعا دلم نمیخواد برم. از وقتی اومدم کار میکنم، حتی اینجا، و هیچ جایی برای تفریح نبردمت. پس منم خیلی ناراحت شدی نه؟ من خیلی معذرت میخوام هستم. من هیچ وقت از تو حرفات ناراحت نمیشم علی. همین که کنار همین برای من کافیه. ما همه ی عمر کنار همین، همه ی عمر. اینو بهت قول میدم. حالا برو دیگه، دیرت میشه. واقعا جالبه. شوهر میخواد پیش زنش باشه، زنش میخواد اون از خونه بیرون بفرسته. اینم رسم جدیده. ای بابا، این حرفا رو بعدن هم میتونی بزنی. برو دیگه یالا.
شما با کی کار داشتی؟ با آقا علی. ایشون خارج از شهر هستن. کجا رفته؟ ببخشید نمیتونم بهتون بگم. من پرسیدم کجا رفته. تو میدونی من کیم؟ بله خیلی خوب. پس اینا هم میدونی که من بازیگر فیلماشونم هستم. باید حتما ببینمشون. میتونین باشون تماس بگیرید. باهاش تماس گرفتم ولی گوشش خاموشه. و ببین اگه بهم نگی ممکنه شغلتم از دست بدی. من فقط میدونم که خارج از شهر رفتن. تنها رفته؟ نه خیلی با حسنا خانم با هم رفتن. باشه ممنون. آقا تماس گرفت چی بهشون میگم خانم؟ هیچی نگو، من خودم بهش میگم. بدون من چطوری میتونی بخوابی؟ تو چرا منو اذیت میکنی؟ خب عزیزم چی کار کنم؟ دلم برات تنگ شده بود. فکر کردم با تماس بگیرم. چطوری؟ به تو چه؟ گوشی رو قطع کن. کاری نکن که شماره‌تو بلاک کنم. باشه اگه همچین کاری بکنی مطمئن باش خیلی زود نتیجهشو میبینی. ویکی تو نمیتونی تهدیدم کنی. ای بابا برای چی به این میگی تهدید؟ این که از محبت منه که نمیدونم چرا باورش نمی کنی. حرفای مزخرف نزن. باشه بابا دیگه مزخرف نمیگم. به من بگو پول منو کی میاری؟ ببین ویکی لطفاً یه خورده دلت برام بسوزه. اوضاعمون خیلی بده. ما همه چیمون از دست دادیم. مامانم هم اوضاعش بده. نمیتونم پول جور کنم. یعنی این مشکل من نیست. من پولمو میخوام. لطفاً ویکی من چطور بهت بفهمونم؟ نمیتونم برات پول جور کنم. خیلی خوب باشه. فردا تو یوتیوب، اینستاگرام، فیسبوک عکس و ویدیوهاتو ببین. نه لطفاً ویکی تو همچین کاری نمی کنی. ببیننی من که خودمم به فکرت هستم عزیز دلم. ولی اگه تو نخوای برام پول بیاری پس کی بیاره؟ در واقع تو همیشه خرج منو دادی و خیلی منو بدعادت کردی. واسه همین نمیتونی به این راحتی از زندگیم بری. اما ویکی ببیننی اگه پول نداری همین الان به هم واضح بگو. من تکلیفمو بدونم. باشه یه کاریش میکنم. چی کار کنم؟ ویکی هر روز بهم زنگ میزنه. اگه عکسامو تو اینترنت پخش کرد چی؟ آدمایی مثل رابعه زندگی رو واسه من و مامان جهنم میکنن. نه من باید مانعش بشم. اما چطوری؟ از کجا این همه پول بیارم؟ آقای پلیس لطفاً بهش بگو دیشب ما کجا بودیم. تمنا این داره دروغ میگه. من و حسنا تمام شب و تو بازداشتگاهش بودیم. تمنا باور کن من دارم راستشو بهت میگم.
پسر علی کاظمی و اون دختری که همراهش بود و من تو بازداشتگاه نگه داشتم تا اون نتونه به عروسیش برسه. همه اینا رو من نکردم، بلکه به گفته اون عمه ناهیدش این کار انجام دادم. اون بیچاره خیلی جیغ و داد زد و خیلی گریه کرد که منو ول کن، من امشب عروسیمه. اما چی کار میکرد؟ اونو نمیتونستم آزادش کنم. اگه از من اشتباهی سر زد چی؟ از تو هیچ اشتباهی سر نمیزد. اگه هم اشتباه کردی من هستم و کاملا مراقبتم. تو نگران نباش، من پیشتم. تو چرا پیش علی نمیری؟ علی همیشه عاشقت بود، الانم تو رو خیلی دوست داره. عشق علی واقعیه. عشق واقعی هم هیچ وقت از بین نمیره. علی زمانی دوستت داشت که تو هیچی نبودی. حرف منو قبول کن تمنا، برو پیشش. همچین عشقی رو از دست نده. باید الان امضاش کنین. نمیدونم، فکر کنم بانک عجله داشته باشه. دیگه خیلی نقش آدم خوبه رو بازی کرد. الان دیگه ولت نمی‌کنه. تمام. از امروز به بعد دیگه هیچ وقت جلوی من گریه نکن، چون منم هیچی رو میتونم تحمل کنم، ولی نمیتونم چشماتو اشک ببینم. من چطور تونستم حرف خودم رو فراموش کنم علی؟ من بهت گفته بودم اگه تو عشق اعتماد نباشه پس اون عشق از بین میره. افسوس که عشقمون رو خودم با دستای خودم تموم کردم. اما الان من دارم میام علی، همه چی رو درست میکنم. دارم میام. آره، من این پولو باید به ویکی بدم. اما مامان، نه، من بهش توضیح میدم.
بله بفرمایید. باشه حتما. سلام علی آقا. سلام. چطورین؟ خدا رو شکر. ماشینمو پارک کن. چشم آقا. غذا فرستادین؟ آقا پرسیدیم ولی همسرتون نخواستن. خیلی خوب. باشه من خودم ازش میپرسم. علی، من خیلی دلم برات تنگ شده. خیلی دلم برات تنگ شده. تمنا تو اینجا چی کار میکنی؟ اومدم تو رو ببینم علی. دلم خیلی برات تنگ شده بود، خیلی زیاد. همه دارن نگامون میکنن. من کاملا مطمئن بودم که تو حرفمون زمین نمیندازی. داری اشتباه میکنی. من نمیخوام قیافتم ببینم. تو اصلا عوض نشدی ها. هنوزم عصبانی هستی؟ چرت و پرت نگو. من عکس‌ها و ویدیوهامو میخوام. چه عجله‌ای داری عزیزم؟ اول این چهره زیباتو ببینم. قبول نمی‌کنی؟ باشه من میرم. ای بابا کجا میری؟ باشه من به عکساتو میدم، اما منم یه شرطی دارم که من همه پولی که گفتم رو میخوام. 1 میلیون. باشه بگیرش. ببین ویکی، دیگه با هم تماس نمیگیری. من دیگه پولی ندارم که بهت بدم. اینو زمان میگه عزیزم، بذار زمانش برسه. ببین ویکی، این آخرین پس‌انداز مامانمه. من دیگه پولی ندارم بهت بدم. پس لطفاً درکم کن. بهت التماس میکنم. ببین لطفاً عکسامو حذف کن. ببین ویکی، تو هر وقت ازم پول خواستی من همیشه بهت پول دادم، ولی دیگه پولی ندارم. لطفاً دلت به حال من بسوزه. از این به بعد دیگه با هم تماس نگیر. دیگه منو ول کن. عزیزم این گریه کردن اصلا بهت نمیاد. من همون عینی رو دوست دارم که یه دنده بود. همیشه عصبانی بود و همیشه هم با من قهر بودش. راستی الان چی گفتی؟ گفتی که من ولت کنم؟ امکان نداره. من وقتی ولت میکنم که انتقام بی‌آبروییمو ازت گرفته باشم. ویکی لطفاً منو ببخش. لطفاً. من دیگه نمیتونم برات پول بیارم. ای بابا مگه چیه؟ مامانت یه زن پول داره، اون هم که دارایی داره. اصلا سعی نکن که بهم دروغ بگی. ویکی لطفاً. گریه نکنه عزیزم، من نمیتونم تو رو اینجوری داغون ببینم. بالاخره منم دل دارم. باشه پس بهت یه خورده زمان بیشتر میدم. 1 ماه واسه قصه بعدی. راستی چیزی میخوری؟ یا من برم؟ نمیخوری؟ باشه پس من میرم.
معذرت میخوام علی. من اشتباه خیلی بزرگی کردم. من تو رو درک نکردم و بهت اعتماد نکردم. لطفا منو ببخش. معذرت میخوام. حالا هدفت از این حرفا چیه؟ من میدونم ازم عصبانی هستی، اما دارم معذرت خواهی میکنم. منو ببخش. این معذرت خواهی الان چه فایده داره؟ من فایده و ضررشو نمیدونم. من فقط میدونم که نمیتونم بدون تو زندگی کنم. من نمیتونم بدون تو علی. تمنا راه من و تو خیلی وقت از هم جدا شده. من متعهلم و تو هم. اون شوهرم منو ول کرد. یه بار دیگه باز تنها شدم. میدونی علی، اون منو از خونه خودم بیرون انداخت. چی؟ تو داری چی میگی؟ و من میدونم که لیاقتم همین بود و این تاوان اون کاریه که من در حقت کردم. میدونم لیاقتم همین بود. لطفاً رعایت کن. چطوری کنترل کنم؟ بگو علی، خودمو چطوری کنترل کنم؟ کاش از اول اینو میفهمیدم که تو منو فریب ندادی. تو منو نمیتونی فریب بدی. اگه بهت اعتماد میکردم الان با هم بودیم علی. من نمیتونم بدون تو زندگی کنم علی. من معذرت میخوام. تمنا لطفاً خودتو کنترل کن. تو کجا رفته بودی؟ خونه دوستم رفتم مامان. دروغ نگو به من. مامان چرا دروغ بگم؟ اون دوستم مونا که هست، خونه اون بودم. این وقت شب؟ اونم بدون اینکه به من بگی؟ مامان شما خواب بودین، فکر کردم نباید بیدارتون کنم. پولای من کجاست؟ بفرمایید خانم. علی آقا اومدن؟ همین الان اومدن. پس کجاست؟ رفتن بیرون. باشه ممنون. شما بشینید. اما ماشینش که بیرون پارکه. من نمیتونم خانم. باشه ممنون. تمنا من میدونم تا حالا ناراحتی، اما لطفاً برو. من با یکی حرف میزنم و یه جایی برات پیدا میکنم که بتونی بمونی. باشه؟ علی تو داری چی میگی؟ تو هم مثل بقیه آدما میخوای منو تنها بذاری؟ تو که نسبت به من ادعای عاشقی داشتی. یعنی اون عشقت دروغ بود؟ بگو علی، اون عشق دروغ بود؟ تمنا منظور من این نبود. منظور تو هر چی که بود، ولی یه چیزی مشخصه. من تو رو تنها نمیذارم. هیچ جایی نمیرم. هیچ جا نمیرم. من همینجا کنارت میمونم علی. کدوم پول؟ همونی که تو کیفم گذاشته بودم. خیلی خوب میدونی از کدوم پول دارم حرف میزنم. من چه میدونم؟
نمیدونم. انی کافیه. دیگه دروغ نگو. راستشو بگو، اون پولو کجا گذاشتی؟ انی پول کجاست؟ اون پول تمام زندگی من بود. بگو اون پولو چی کار کردی؟ مامان اون که لطفاً بهم نگو که نتونم تحملش کنم. نگو اینو. مامان لطفا منو ببخش. انی تو چی کار کردی؟ بگو پولو چی کار کردی؟ اون پولو من به ویکی دادم. شما بهم سیلی زدی؟ آره بهت سیلی زدم. این سیلی رو باید خیلی قبل‌تر از اینا بهت میزدم انی. اگه این سیلی رو تو زمانش بهت میزدم الان مجبور نبودم این روزو ببینم. تو چی کار کردی؟ من الان چجوری این خونه رو اداره کنم بهم بگو. چرا اون پولو به ویکی دادی؟ تو هنوز با اون ویکی در ارتباطی؟ آره؟ تو تا امروز داشتی منو فریب میدادی؟ نه بابا، من فریبتون ندادم. اگه این فریب نیست پس چیه؟ تو هنوز همون ویکی رو میبینی؟ همه یه دارایی منو رفتی تقدیم اون کردی؟ آخه چرا؟ بهتر بود که به من زهر میدادی. من میمردم. بعدش هر کاری دلت میخواست میکردی. مامان دارین اشتباه میکنی. چه اشتباهی میکنم من؟ تو با وجود دونستن همه چی رفتی پولا رو دادی بهش. حالا بگو من چطوری خرجمون رو در بیارم؟ مامان لطفا حرفای منم بشنوید. نمیخوام حرفتو بشنوم. قبل از اینکه این کارو بکنی یه بار راجع به من، یه بار راجع به خودت فکر نکردی نه؟ انی تو ظلم بزرگی در حقمون کردی. علی کی برگشته هتل؟ الو. علی تو کجایی؟ گفته بودم که برای کار میرم. آره بهم گفته بودی، ولی من الان مدیر هتل رو دیدم. اون گفت که تو برگشتی؟ آره یه کار کوچیکم مونده بود. کی برمیگردی؟ تا چند دقیقه دیگه میام، تو بخواب. علی تو میدونی که من تا وقتی برنگردی بدون تو خوابم نمیبره. خیلی خوب دارم میام. من منتظرتم. فعلا. فقط همه چی خوب باشه. پس از زندگی جدیدت خوشحالی؟ خیلی خوشحالی نه؟ اون حسن جای منو توی زندگیت پر کرده نه؟ آره؟ اون جامو پر کرد؟ اون خودشو تو دل جا کرد؟ نمایش برای من برپا نکن تمنا. تو به این میگی نمایش بپا کردن؟ این عشقم، احساساتم همش برات نمایشه علی. منو ببخش دیگه. من اشتباه کردم. من میمیرم. چرا الان من همه چی رو برات توضیح دادم؟ الان چه فایده ای داره؟ یادته همه چی رو بهت گفتم. بهت گفتم که دارم بهت راست میگم. الان دیگه هیچ فایده ای نداره الان هیچ فایده ای نداره تمنا. تو چرا به من اعتماد نکردی؟ من میدونم
من میدونم علی، من میدونم تقصیر منه، همش اشتباه منه، اما هر اشتباهی بخشش داره مگه نه؟ لطفا منو ببخش، من معذرت میخوام علی. علی من میمیرم، منو ببخش، منو ببخش، لطفا من میمیرم علی، منو ببخش. تمنا هیچ کس از دوری کسی نمیمیره. اگه من از دوری تو مردم، نه من تا الان زندم، هم زندگی کردم بدون تو. هیچ کس از دوری کسی نمیمیره، هیچ کسی برای کسی نمیمیره. تو نمیتونی این کارو با من کنی، تو نمیتونی این کارو کنی. اون علی که من میشناسم خیلی دوستم داره، اون همچین کاری نمیکنه. تو فقط مال منی، مال منی. آره مشکلت حسناست نه؟ مسئله حسناست مگه نه؟ یه کاری میکنی میرم همه واقعیت رو بهش میگیم. اون میدونه که من و تو خیلی همو دوست داریم، اون درک میکنه، اون خواهرمه، من میشناسمشون، قبول میکنه. آره من میرم بهش. چی کار میخوای بکنی؟ میرم به حسنا میرم بهش میگم که ما دوتا همدیگر رو دوست داریم، اون درک میکنه، اون از بینمون میره. حالا دیگه خیلی دیر شده تمنا. حسنا همسر منه. من قبول ندارم که اون همسرته. تو فقط مال منی. علی فقط مال منه. علی مال تمناست. همین. تمنا من چطور بهت بفهمونم؟ به من هیچی نفهمون، خودت بفهم. من بدون تو نمیتونم زندگی کنم. علی من خیلی تنها شدم. منو تنها تر از این نکن. من نمیتونم بدون تو بمونم. वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा।